سلام بچه ها، خوش اومدید به کانال آشپز ایرانی. امروز آموزش دونات داریم. ابتدا نیاز داریم به 40 گرم کره ذوب شده به همراه 1/3 پیمانه شیر ولم. من به این روش کره رو ذوب میکنم، در کنارش هم شیر و ولم نگه میدارم و اینکه پیمانه که استفاده میکنم از همین لیوانای دسته‌دار فرانسویه. در ظرف دیگه 1 عدد تخم مرغ رو به همراه 1 قاشق غذاخوری شکر مخلوط میکنیم. حالا کره ای که ذوب شده رو به تخم مرغمون اضافه میکنیم و مجددا هم میزنیم. و اینکه شیری که استفاده میکنید حتما باید ولن باشه، یعنی انگشتتون داخل شیر فرو کنید، یکم تکون بدید. زمانی که پوست انگشتتون سوزش گرمایی رو حس نکرد شیر ولرمه. اگه سرد باشه خمیرمایه عمل نمیاد، گرم هم باشه خمیرمایه عمل نمیاد. 1 قاشق چایخوری خمیرمایه فوری به همراه 1/4 قاشق چایخوری نمک و 1/2 قاشق چایخوری عصاره وانیل رو اضافه میکنیم و مخلوط میکنیم. و اینکه خمیرمایه رو حتما تو جای خنک نگهداری کنید، چون اگه فاسد بشه تمام این مراحل هم انجام بدید بازم عمل نمیاد. نیاز داریم به 1 و 3/4 پیمانه آرد. آرد رو کم کم و توی چند مرحله به مایع دوناتمون اضافه میکنیم تا خمیرمون سفت نشه. آرد رو تا زمانی اضافه میکنیم که سطح خمیر به دستمون نچسبه ولی داخلش چسبناک باشه. خمیر رو به مدت 5 دقیقه ورز بدین، چون زمانی که کمتر ورز ببینه موقعی که داره تو روغن سرخ میشه سطح دوناتمون ترک میخوره. اگه دونات صاف و گرد میخوان حداقل 5 دقیقه رو ورز بدین. روی دونات ها رو میپوشونیم و اجازه میدیم تو دمای محیط 1.5 ساعت استراحت کنه. بعد از 1.5 ساعت استراحت باید حجم خمیرمون 2 برابر شده باشه. به این صورت شما میتونید خمیر رو یک جا پهن کنید و بعد قالب بزنید، یا مثل من به چونه‌های کوچیک تبدیل کنید، وردنه بزنید و بعد قالب بزنید. نکته ای که باید برای تمام خمیرهایی که از خمیرمایه استفاده میشه رعایت کنید اینه که تمام موادتون به دمای محیط رسیده باشه. از تخم مرغ و کره و شیر بگیرید تا حتی آرد. زمانی که دونات ها رو با ضخامت 1 سانت قالب زدیم اونا رو کف سینی که آرد پاچی شده قرار میدیم و روی اونو میپوشونیم تا نیم ساعت تو دمای محیط استراحت کنه. حالا چرا باید سطح سینی رو آرد پاچی کنیم؟ چون بعد از استراحت کردن خمیرهامون به سینی نچسبه. برای تزیین 1/3 پیمانه شکلات پرتقالی استفاده کردم. به دلخواهی میتونید استفاده نکنید. به همراه 1 پیمانه شکلات سکه اونا رو به روش بنماری ذوب کنید. 1 قاشق غذاخوری روغن مایع به شکلاتمون اضافه میکنیم و 1/2 قاشق غذاخوری روغن مایع به شکلات پرتقالیمون. این کار باعث میشه که موقع تزیین کردن شکلاتمون سریع سفت نشن. دونات ها رو خیلی آروم داخل روغن داغ انداخته و اجازه میدیم تا سرخ بشه. و اینکه خوشحال میشم کانال منو سابسکرایب کنید و هر پیشنهاد، انتقاد و نظری که دارید تو کامنت ها بهم بگید. و اگه از این ویدیو خوشتون اومد با لایک کردن از من حمایت کنید. مرسی.
اینم از دونات‌های خوشمزمون که رویه تردی داره و داخلش نرمه. بچه‌ها اگه میخواین آموزش تزیینش هم یاد بگیرید ویدیو رو تا انتها نگاه کنید. مرسی که تا اینجای ویدیو با من بودید. دوستتون دارم. یا حق.